لحظا میگم حرفامو، آخه بهتر میدونه دردامو. اربعین نزدیکه و آشوبم، میشه آقا بزنی امضامو. اگه مردم چی؟ اگه قبل اربعین چشامو بستم چی؟ اگه مردم چی؟ همه رفتن بس من که دل شکستم چی؟ اگه مردم چی؟ اشکامو ببین، من فقط یک کربلا ازت میخوام، همین اشکامو ببین. نکنه دوباره جا بمونم اربعین، نکنه دوباره جا بمونم اربعین. یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با معرفت. به رقیه میگم از جا موندن، آخه جا موندن و درکش کردم. کاش منو تو کربلا خاک کنن، حیف آدم از حرم برگرده. دل واموندم بیقرار از همون سالی که جا موندم. اگه دل خونم هستم بس که یک کنج از حرمو خوندم. خستم بس که یک کنج از حرمو خوندم. یک کنج از حرم بهم جا بده، دلم تنگته خدا شاهده. هوای حرم هوای بهش، بریم کربلا به جای بهش. یه حرم فقط، یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با معرفت، یه حرم فقط رفیق با معرفت.